این بقایای جسد مجید شریف واقفیه. اینجا نکشتنش، اما همینجا کلورات و بنزین روی صورت و بدنش ریختن و آتیشش زدن. هیچ اثری ازش نموند. نباید شناسایی میشد. تا ماها هم کسی ازش خبر نداشت، حتی لیلا همسرش، تا اینکه قاتل خودش اعتراف کرد. یه درگیری درون سازمانی بین مجاهدین خلق بود. مجید از ردباله‌های مجاهدین خلق بود و هنوز هم برای مجاهدین یه قهرمانه. اما عجیب این که بعد انقلاب 57 تبدیل به قهرمان انقلابیام شد و اسمشو گذاشتن روی مهمترین دانشگاه مهندسی ایران، یعنی دانشگاه صنعتی آریامهر. تو این ویدیو با ما همراه باشید تا با این مجاهد قهرمان و رئیس چپ‌های اسلامگرا بیشتر آشنا بشید. قبل از شروع از پایین همین ویدیو عضو کانال ما بشید و با زدن دکمه زنگوله کنارش قبل از همه از ویدیوهای جدیدمون مطلع بشید. لیلا زمردیان یکی از اعضای فعال سازمان مجاهدین خلق بود. 4 سالی میشد که با مجید شریف واقفی ازدواج کرده بود. یه ازدواج سازمانی. لیلا از ماجراهایی خبردار شده بود که اگه به سازمان گزارش نمیداد متهم به خیانت میشد. پس اومد به این خونه تیمی تا تقی شهرام رو ببینه. تقی مهمترین مهره سازمان مجاهدین خلق بود که این اواخر با مجید شریف حسابی به اختلاف خورده بود. خبر این بود که مجید شریف و دوستش مرتضی لباف به انبار اسلحه سازمان مجاهدین خلق شبیخون زدن و اسلحه ها رو دزدیدن. مجید شریف و تقی شهرام هر دوتاشون از رده بالاهای سازمان بودن، اما از لحاظ فکری با هم فرق داشتن. دو دستگی شدید شده بود. دعوا سر ایدئولوژی سازمان بود. تقی شهرام، وحید افراخته و بهرام آرام میگفتن دین و مارکسیسم جمع شدنی نیستن. مارکسیسم اسلامی اصلا معنی نداره و اساساً اسلام مانع مبارزه است. میگفتن باید از دیدگاه مذهبی و احکام اسلامی عبور کنیم و تمرکز کنیم روی روش‌های علمی، یعنی تکیه به مشیه مارکس. اینا چپ‌های مارکسیستی لنینیستی بودن. گروه مقابلشون یعنی مجید شریف واقفی و مرتضی صمدی لباف دانشجوهای مسلمونی بودند که مارکسیسم اسلامی رو راه نجات خلق میدونستن. چپ‌های اسلامگرایی که معتقد بودن باید با تکیه به دین با امپریالیسم و حکومت پهلوی مبارزه کرد. دعوا بالا گرفته بود. توی این مقطع تقریبا همه اعضای مهم سازمان مجاهدین خلق اعدام شده بودن و فقط مسعود رجوی باقی مونده بود که اونم توی زندان بود. پیدایش ایدئولوژی بی‌پایه و ساختگی مارکسیسم اسلامی که مدت زیادی بر گروه به اصطلاح مذهبی مجاهدین حاکم بود، نشان دهنده این است که چنین عناصری بهترین راه رسیدن به مقصود را در ظاهر مذهبی به خود دادن پیدا کردند. گفتگو بین تقی شهرام و مجید شریف فایده‌ای نداشت. به مجید گفتن تو از سازمان اخراجی و باید اسلحه سازمانی تو پس بدی. مجید نه تنها اسلحه‌اش رو به سازمان پس نداد، بلکه به انبار اسلحه سازمان هم شبیخون زد و اسلحه ها رو دزدید. چون معتقد بود کسایی که باید از سازمان اخراج بشن و برن برای خودشون گروه تازه‌ای تأسیس کنن تقی و همفکراش هستن. به هر حال اسلام از اول جزو بخشی از ایدئولوژی سازمان مجاهدین خلق بود و اگه کسی با این روال مخالف بود باید جدا میشد. لیلا به تقی خبر داد که مجید شریف شوهرش در حال صحبت با اون دسته از اعضای سازمانه که گرایش‌های مذهبی دارن تا بتونه شاخه مذهبی سازمان مجاهدین خلق رو حفظ و تقویت کنه و چپ‌های مسلمون رو با رهبری خودش سازماندهی کنه. البته که این دوتا گروه توی مسلحانه بودن مبارزه اختلافی نداشتن. حتی میگن ترور تیمسار رضا زندیپور رئیس زندان کمیته مشترک شهربانی و ساواک رو مجید شریف با کمک دوستانش انجام داده بود. خلاصه لیلا خبر داد که مجید به دنبال جمع کردن بچه مسلمونا به دور خودش و انشعاب از سازمانه. تقی شهرام و بهرام آرام که رئیس شاخه نظامی سازمان مجاهدین خلق بود گفتن این کار خیانت به سازمان و دستور دادن که مجید شریف رو ترور کنن.
3 نفر مسئول اجرای این ترور درون سازمانی شدند: وحید افراخته، سید محسن خاموشی و حسین سیاه کلاه. قرار بود مجید شریف رو به بهونه گفتگو بکشن محل حادثه و کار رو تمام کنن. محل قرار اینجا بود: سرای بوزرج و مهری که بعد انقلاب شد خیابون 15 خرداد. لیلا زمردیان همسر مجید اونو تا محل قرار همراهی کرد و بعد ازش جدا شد و رفت. اون نمیدونست قرار مجید رو بکشن. ساعت 4 بعد از ظهر یه روز بهاری بود. روبروی کوچه ادیب الممالک منیژه یکی از اعضای سازمان وایساده بود. وقتی مجید شریف وارد کوچه شد، منیژه رفت. بلافاصله وحید افراخته و محسن خاموشی وارد کوچه شدن. کوچه تنگ بود و ماشینشون رو دم کوچه گذاشته بودن. همین که وارد کوچه شدن صدای شلیک گلوله بلند شد. وحید یه تیر از جلو به صورتش شلیک کرد. محسن هم یه تیر به پشت سرش. مجید شریف با صورت روی زمین افتاد. 2 نفری جسد رو داخل ماشین گذاشتن. از طریق کوچه آبمنگل و شهباز رفتن و از اونجا به خیابون عارف نزدیک میدون خراسون که رسیدن، وحید افراخته پیاده شد. حسین سیاه کلاه پشت فرمون نشسته بود. کنار دستش هم محسن خاموشی. از تهران خارج شدن. اینجا توی 18 کیلومتری مسکرآباد، جایی که پرنده پر نمیزد، ماشینو نگه داشتن. توی خاکی جسد رو از صندوق عقب ماشین بیرون انداختن. کلورات روی جسد ریختن، مخصوصا روی صورتش تا خوب آتیش بگیره. یه پیت بنزین رو هم کامل خالی کردن روی جسد مجید شریف. کبریتو کشیدن و دیگه مطمئن شدن که مجید هیچ وقت شناسایی نمیشه. اما 7 ماه بعد داستان عوض شد وقتی که وحید افراخته دستگیر شد. برگردیم 2 سال عقب‌تر. سازمان مجاهدین خلق که اون موقع رضا رضایی رهبرشون بود، یه عملیات ترور برای انتقام از ساواک و حکومت طراحی کرد. یه سالی بود که اوضاع اصلاً وفق مراد سازمان مجاهدین خلق نبود و بیشتر اعضای مهم مؤسسه مرکزی دستگیر شده بودن. یه تعدادی اعدام و یه تعدادی هم حبس بودن. رضا رضایی تونسته بود از زندان فرار کنه. سال 52 برای اینکه امید دوباره توی سازمان ایجاد کنه و اعضا رو از ناامیدی بیرون بیاره و البته برای انتقام خون همرزمانش برای ترور یه سرهنگ آمریکایی نقشه چید. سرهنگ لوئیس هاکینز. ساعت 6:30 صبح 12 خرداد 1352 بود که این مستشار آمریکایی از خونش توی خیابون وزرا که اون موقع اسمش سیمور بود بیرون می اومد تا بره سر کار. حدود 5 متری از خونه دور شده بود که 2 تا موتور سوار با کلاکاسکت و عینک آفتابی راهشو بستن و شروع کردن به تیراندازی به سمت سرهنگ هاکینز و کشتنش. این خبر مثل توپ صدا کرد. ساواک حسابی تحت فشار بود تا عاملین خرابکاری رو پیدا کنه. مخصوصا اینکه 10 روز قبلتر از این اتفاق تیمسار زرندیپور رئیس زندان کمیته مشترک رو هم مجاهدین ترور کرده بودن. مامورای ساواک شبانه روز کار میکردن تا بتونن سرنخی از قاتلا پیدا کنن، تا اینکه مرداد 1354 یعنی حدود 3 ماه بعد از کشتن مجید شریف، وحید افراخته خیلی اتفاقی توی تور ساواک افتاد. توی خیابون مامورا بهش مشکوک شدن و بازداشتش کردن و اصلا نمیدونستن کیه. به محض بازداشت خودشو معرفی کرد: رحمان افراخته، معروف به وحید افراخته، با اسم سازمانی حیدر. حالا قاتل تیمسار زرندیپور و سرهنگ هاکینز توی چنگ ساواک بود. وحید با ساواک همکاری کرد. محسن خاموشی، مرتضی لباف و بقیه همدستاشو لو داد و بین همین بازجویی‌ها اعتراف کرد که رفیق و همکیش خودش یعنی مجید شریف واقفی رو هم کشته. در همین حال که گروه مارکسیستی به این عقاید به افراطی ترین و تعصب‌آمیزترین شکلی چنگ زده است و حتی مجید شریف واقفی به دلیل اینکه اندکی از تمایلات مذهبی خود را حفظ کرده و مارکسیست نشده است، محکوم به اعدام شده و ترور می شود. همه این تصفیه حسابات داخلی و قتل‌ها به دستور سازمان یعنی تقی شهرام بود. تقی فردی بود که مجاهدین بهش میگفتن اپورتونیست چپنما.
به این معنا که از اصول سازمان مجاهدین خلق عبور کرده و به فکر فرصت طلبی و جاه طلبی خودشه. این کارهای تقی مورد تایید مسعود رجوی نبود و بعدها مسعود تقی و همفکراش رو سرزنش کرد و گفت اینا خائن به سازمان بودن و از مجید شریف به عنوان یه مجاهد قهرمان یاد کرد. من مجید را از اواخر سال 1347 می شناختم. فامیلش را نمی دانستم، اما با یکی دیگر از همشهریانش که هر دو دانشجوی دانشگاه صنعتی آریامهر بودند تحت مسئولیت خودم بود. او را خیلی دوست داشتم. هفته یکی دو بار. به هر حال توی اون مقطع و دعوای بین تقی شهرام و مجید شریف دست بالا با تقی بود. 2 ماه بعد از دستگیری وحید افراخته، یعنی تو مهر ماه 1354، تقی شهرام بیانیه ای داد و اعلام کرد که مجیدو کشتیم چون خائن بود. تأکیدم کرد که خائن دوم و سوم مرتضی لباف و سعید شاه سبندی بودن. همون روزی که مجیدو ترور کردن قصد داشتن مرتضی رو هم بکشن، اما مرتضی تونست از مهلک فرار کنه. چون زخمی شده بود رفت بیمارستان سینا و اونجا ساواک دستگیرش کرد. از اردیبهشت تا مرداد 54 توی بازجویی ساواک خودش رو کس دیگه اجازه داده بود و هیچ اطلاعاتی از سازمان مجاهدین نمیداد، تا اینکه وحید افراخته دستگیر شد و مرتضی لباف رو توی زندان لو داد. این خبر مهم از تلویزیون پخش شد. وحید اعتراف کرد که مجید شریف رو با همکاری محسن خاموشی کشتن و جسدش رو سوزوندن. محل آتش زدن جسد رو هم نشون دادن. اینجا 18 کیلومتری جاده مسگرآباد. محسن هم همونا رو عیناً اعتراف کرد. که پستر سازمان بدگویی کرده بود، سنگ انداخته بود و یه سری از اعضای سازمان نسبت به سازمان بدبین کرده بود. دیگه انبار رو خالی کرده. خدای من مصادره. وای خدای بزرگ. جسد شو چی کردی؟ جسد چند به دستور سازمان سوزونده. مجید شریف واقفی از اعضای مهم سازمان مجاهدین خلق، فرزند سید حبیب الله و بتول، مهر 1327 توی نطنز اصفهان به دنیا آمده بود. بعد اینکه دیپلمش رو تو رشته ریاضی گرفت، سال 1345 وارد دانشگاه صنعتی آریامهر شد. 1-2 سال بعد توی دانشگاه با سازمان مجاهدین خلق آشنا شد و به عضویت سازمان در اومد. مجید برق خونده بود و از تخصصش برای اهداف سازمان استفاده می‌کرد. کشف و شنود فرکانس ها و امواج بیسیمای ساواک و شهربانی و ژاندارمری جزو وظایفش توی سازمان بود. مجید سال 49 فارغ التحصیل شد و همچنان عضو مهم سازمان بود و داشت رشد میکرد. سال 50 ساواک شناساییش کرد اما نتونست دستگیرش کنه. بعد دستگیری بیشتر اعضای سازمان مجاهدین خلق، تقی و مجید 2 قطب مهم سازمان شدن که تهش شد ترور مجید به دست دوستاش و تیربارون تقی شهرام، مرتضی لباف، وحید افراخته و محسن خاموشی توی زندون حکومت. مجید شریف عضو مجاهدین خلق بود، سازمانی که جمهوری اسلامی همیشه بهش گفته گروهک منافقین. ولی جالبه که مجید شریف رو از اون سازمان به اصطلاح تروریستی استثنا کردن و فقط به دلیل مذهبی بودنش به چشم قهرمان بهش نگاه میکنن. 4 سال بعد از مرگ مجید توی آبان 58 اسمشو گذاشتن روی دانشگاهی که توش درس خونده بود. دانشگاه صنعتی آریامهر شد دانشگاه شریف. نکته خیلی جالبتر اینه که هم جمهوری اسلامی و هم سازمان مجاهدین خلق مجید شریف رو شهید و یه قهرمان میدونن و هر دوشون 16 اردیبهشت در سال برای مجید یاد بود برگزار میکنن. اسم مجید شریف همچنان این سوال مهم رو به یاد میاره که آیا چپ بودن و مسلمان بودن با هم جمع میشن؟ مرسی از اینکه تا این لحظه همراه ما بودید. لطفاً نظراتتون رو پایین همین صفحه با ما به اشتراک بذارید. راستی اگه هنوز عضو کانال ما نشدید خوشحال میشیم به عضویتتون. از ما و فعالیت هامون حمایت کنید.